این من بارها از در عربستانم در مناظراتم بارها سوال کردم ولی جوابی نتونستم بشنوم. گفتن آقا بعداً جواب میدیم. حالا از اون جواب الان نزدیک 10-15 سال میگذره جواب نیامده. آقا شما این همه روایات در فضیلت آقای ابوبکر، آقای عمر، حتی پیغمبر میگه لولم اصل بعث عمر ابن الخطاب، اگر من مبعوث نمی شدم تنها کسی که شایستگی داشت که به نام پیغمبر مبعوث بشه عمر ابن الخطاب بوده. من در معراج تو عرش دیدم در گوشه عرش اسم من نوشته شده، اسم ابوبکر و عمر و عثمان نوشته شده، اسم علی نبود اونجا، اسم 3 تا بود اینجا. من یک جواب بدن. اگر اینم جواب بده من 10 میلیون جایزه میدم بهشون. اون 5 میلیون 10 میلیون جایزه میدم. اگر این روایت از پیغمبر صادر شده بود چرا در سقیفه که مهاجرین انصار سر کله هم میکوبیدن؟ سعد ابن عباده را میگفتن اقتلوا فانه منافق، بکشید. عبارت خلیفه دوم دیگه، بکشید سعد ابن عباده را، این منافقه. حباب بن منذر رو با مش زد، دندانهاش خرد شد. خب اونجا به جای این سر صداها، داد بیدادها، می آمدن 4 تا از این روایت ها رو نقل میکردن. و پیغمبر درباره ابوبکر اینی گفته، درباره نمیدونم خلیفه دوم اینی گفته. خب مهاجرین آدم های معقولی بودن. وقتی پیغمبر آمده نسبت به ابوبکر این همه فضائل نسبت به خلیفه دوم و سوم، خب اینها رو مردم قبول میکردن. چرا نگفتن اینها؟ چرا دیگر افرادی که تو سقیفه بودن هیچ کدامشون نگفتن با ما از پیغمبر شنیدیم فرموده برای شما عرض کنم در بهشت در کنار من آقای ابوبکر هست و عمر هست و عثمان هست و در عرش اینطوری هست و چنین چنان هست و خب اینها چرا اونجا نگفت کسی؟ جاش همونجا بود که بخوان اولین جا ضروری ترین جا برای خرج این احادیث تو سقیفه بود. چرا اونجا مطرح؟ خلیفه دوم رو میخوان خلیفه کنن، همه اعتراض میکنن. صحابه، مهاجرین، امیرالمومنین طلحه و زبیر میگن یا ابابکر انک ولیت علینا رجلا فظا غلیظا، تو داری عمر ابن الخطابی که بد اخلاق و تند بر ما مسلط میکنی، ماذا تقول لربک، جواب خدا را چی میخوای بدی؟ خب همونجا آقای ابوبکر میگفت آقا این چه حرف شما میزنید؟ عمر نه تنها خلیفه بلکه شایستگی داشت پیغمبر بشه. پیغمبر فرموده لولم ابعث لبوس عمر ابن الخطاب. خب چرا اونجا از این روایت ها رو مطرح نکرد آقای ابوبکر؟ سوال بعدی، این مردمی که جمع شدن عثمان رو به قتل رساندن، خب این همه فضائل از عثمان نقل کردید، یعنی شاید 10 برابر ابوبکر و عمر در رابطه با عثمان روایت ما داریم. صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن نسائی، ابو داوود، ترمذی، ابن ماجه، موطأ مالک، همه مملوه. خب اونجا آقای عثمان، دامادشون، همسرشون و غیره طرفدارایی هم داشته دیگه عثمان دیگه. چرا ما ندیدیم در تاریخ یک نفر بیاد از این فضائل رو برای مردم نقل کنه؟ این افرادی که جمع شدن دارن خلیفه پیغمبر رو دارن میکشن دیگه. بگه آقا درباره من پیغمبر اینه گفته، اینه گفته، اینه گفته. خب اونایی که آمده بودن که لامذهب که نبودن. عبارت طبری و ابن اسیر اینا هم صحابه بودن.